وقتی استرس دارم بیشتر غذا میخورم. تا حالا شده بعد از یه روز سخت، خسته و پر استرس ناگهان خودت جلوی یخچال پیدا کنی؟ نه چون واقعا گرسنه بودی، نه چون بدنت به انرژی نیاز داشت، فقط چون خسته بودی. فقط چون تحت فشار بودی، چون میخواستی برای چند دقیقه حال بهتری داشته باشی. اگه این اتفاق برای تو افتاده، بدون که تنها نیستی. شاید مهمتر از اون، این اتفاق لزوما به این معنی نیست که ارادت ضعیفه. بدنت دقیقا داره کاری رو انجام میده که برای اون طراحی شده. من دکتر می هستم و اینجا Let's Talk Obesity with دکتر می. امروز میخوام درباره یکی از موضوعاتی صحبت کنم که تقریبا همه ما تجربهش کردیم، اما کمتر از زاویه علمی بهش نگاه میکنیم. استرس. اگه بخوام صادق باشم، فکر میکنم استرس که از دست کم گرفته شده ترین عوامل در زمان چاقیه. چون ما معمولا وقتی درباره کاهش وزن صحبت میکنیم به غذا فکر میکنیم، به کالری، ورزش، رژیم، اما کمتر درباره چیزی حرف میزنیم که ممکنه تمام این سیستم رو تحت تاثیر قرار بده. اونم استرس مزمن. و قبل از هر چیز باید یه سوء تفاهم مهم رو برطرف کنیم. استرس دشمن ما نیست. در فضای مجازی گاهی طوری درباره کورتیزول و استرس صحبت میشه که انگار اینها عوامل شرور داستان هستن. اما واقعیت این نیست. استرس یه سیستم بقاست. کورتیزول یه هورمون ضروری برای زندگیه. بدون کورتیزول ما نمیتونیم صبح از خواب بیدار شیم، نمیتونیم به بیماری‌ها پاسخ بدیم، نمیتونیم تو شرایط سخت عملکرد مناسبی داشته باشیم. اگه هزاران سال پیش زندگی می‌کردیم و یه حیوان درنده به ما حمله می‌کرد، همین سیستم استرس بود که جون ما رو نجات میداد. قلب سریعتر میزد، قند خون بالاتر میرفت، انرژی آزاد میشد و عضلات آماده حرکت میشدن. تمام این اتفاقا برای بقا طراحی شده. مشکل از جایی شروع شد که بدن دیگه یک خطر واقعی و استرس زندگی مدرن رو تفاوتی قائل نمیشد. امروز شاید شیری دنبال ما نکنه، اما فشار کار، نگرانی مالی، مشکلات خانوادگی، کمبود خواب، تنهایی و بیماری و فشار دائمی شبکه‌های اجتماعی همه میتونن سیستم استرس رو فعال کنن. و وقتی این وضعیت برای هفته‌ها، ماه‌ها یا حتی سال‌ها ادامه پیدا کنه که من دوست دارم اون رو زندگی در حالت هشدار بنامم. اینجاست که داستان چاقی شروع میشه. اما نکته جالب اینجاست که استرس فقط یه احساس نیست. از دید بدن استرس شکل‌های مختلفی داره. کمخوابی یک استرسه. رژیم‌های سخت هم یک نوع استرسه. ورزش بیش از حد کردن، التهاب مزمن، دردهای مزمن و حتی نخوردن غذای کافی برای مدت طولانی هم میتونه یک نوع استرس باشه. خیلی وقتا بیمارا به من میگن من آدم استرسی نیستم، اما وقتی بیشتر صحبت میکنیم میبینیم شبها 5 ساعت میخوابن، تمام روز خستن، وعده‌های غذایی رو هضم میکنن و دائما احساس فرسودگی میکنن. بدن ممکنه مدتها تحت فشار باشه، حتی وقتی خود فرد احساس اضطراب واضحی نداره. حالا سوال مهم اینه: چرا استرس باعث میشه بعضی از افراد بیشتر غذا بخورن؟ برای پاسخ به این سوال باید درباره مغز صحبت کنیم. وقتی ما تحت استرس هستیم، مغز فقط به دنبال بقا نیست، به دنبال آرامش هم هست. به دنبال چیزی که سریع حال ما رو خوب کنه و غذا که از قوی ترین ابزارهای پاداش در مغز انسانه. به همین دلیلی که بعد از یک روز پر استرس بیشتر افراد هوس کلم بروکلی نمی‌کنن. معمولا هوس شکلات میکنن. شیرینی، چیپس، بستنی یا غذاهای پرچرب و پرکالری. چون این غذاها سیستم پاداش مغز رو فعال میکنن. برای چند دقیقه احساس بهتری ایجاد میکنن. چند دقیقه ذهن رو از استرس دور میکنن. اما مشکل اینجاست که این آرامش موقتیه و وقتی استرس اصلی هنوز وجود داره، چرخه دوباره تکرار میشه. استرس، غذا، آرامش کوتاه و به مرور زمان این چرخه میتونه به افزایش وزن منجر بشه. اما یه سوال دیگه: اگه استرس باعث افزایش اشتها میشه، پس چرا بعضی از افراد در استرس کم غذا میشن؟ این سوال خیلی مهمه، چون همه انسان‌ها یکسان نیستن. در بعضی از افراد استرس اشتها رو سرکوب میکنه. برای همین دو نفر ممکنه شرایط مشابهی رو تجربه کنن، اما یکی وزن کم کنه و دیگری وزنش اضافه بشه. این یکی از دلایلی که من همیشه میگم درمان چاقی باید شخصی سازی شده باشه. چون بدنها یکسان نیستن و پاسخ اونها به استرس هم یکسان نیست. اما استرس فقط روی اشتها اثر نمیذاره. یکی از مهمترین جاهایی که استرس خودشو نشون میده خوابه. وقتی خواب کم میشه، مغز خسته تره، تصمیم گیری سخت‌تره، گرسنگی بیشتر و میل به غذای پر انرژی بیشتره و کنترل هوس‌های غذایی هم سخته. خیلی از افراد بعد چند شب کمخوابی احساس میکنن تمام روز دنبال غذان و این تصادفی نیست. بدن در حال تلاش برای جبران کمبود انرژیه. و حالا میرسیم به موضوعی که این روزا توجه زیادی رو به خودش جلب کرده:
کورتیزول و چربی شکمی. خیلی وقتا توی فضای مجازی میشنویم اگه شکم داری حتما کورتیزولت بالاست. اما واقعیت خیلی پیچیده تر از این حرفاست. قرار نیست هر فردی که چربی شکمی داره مشکل کورتیزول داشته باشه. اما میدونیم که استرس مزمن، کمخوابی، مقاومت به انسولین و اضافه وزن میتونن با تجمع بیشتر چربی در ناحیه شکم همراه باشن. و نکته جالب اینجاست که چربی شکمی فقط یه ذخیره انرژی نیست، یه بافت فعال التهابیه. باعث میشه که این التهاب روی سلامت متابولیکمون اثر بذاره و در نتیجه چرخه معیوب ایجاد میکنه. استرس بیشتر، خواب بدتر، وزن بیشتر، التهاب بیشتر و دوباره استرس بیشتر. اما هنوز یه بخش مهم دیگه از داستان باقی مونده. بخشی که برای من شخصا خیلی جذابه. ارتباط مغز و روده. سالها تصور میکردیم روده فقط مسئول هضم غذاست. اما امروز میدونیم روده و مغز دائما با هم در ارتباطن. این ارتباط رو بهش میگن gut brain axis یا محور روده و مغز. روده از طریق اعصاب، هورمون‌ها، سیستم ایمنی و حتی باکتریای ساکن خودش با مغز ارتباط برقرار میکنه. به همین دلیله که گاهی مشکلات گوارشی فقط گوارشی نیستن. بعضی افراد علاوه بر نفخ یا یبوست، خستگی، نوسانات خلقی، مشکلات خواب یا تغییرات اشتها هم تجربه میکنن. آیا این یعنی همه مشکلات از روده هست؟ قطعا نه. اما نمیتونیم نقش روده رو هم نادیده بگیریم. هرچه بیشتر در حوزه چاقی و سلامت متابولیک جلوتر میریم، بیشتر متوجه میشیم که بدن انسان بسیار به هم پیوسته تر از اون چیزیه که سالها تصور میکردیم. موضوعی که در پزشکی کمتر در موردش صحبت میشه. روابط انسانی. شاید عجیب به نظر برسه، اما انسان یه موجود اجتماعیه. مطالعات نشون دادن که تنهایی مزمن، انزوای اجتماعی و کمبود حمایت عاطفی میتونه روی سلامت جسم و روان و حتی روده تاثیر بذاره. وقتی ما در مورد درمان چاقی صحبت میکنیم، معمولا در مورد غذا و ورزش حرف میزنیم، اما کمتر درباره این صحبت میشه که آیا فرد احساس امنیت میکنه، حمایت عاطفی داره، آیا روابط سالم در زندگیش وجود داره. چون گاهی چیزایی که یه فرد به اون نیاز داره فقط یه رژیم غذایی نیست. نیاز به خواب بهتر، کاهش استرس، نیاز به ارتباط انسانی بیشتر و شاید مهمترین پیام این اپیزود هم همین باشه. امروز وقتی به چاقی نگاه میکنیم دیگه فقط به غذا نگاه نمیکنیم. خواب رو میبینیم، استرس، روابط انسانی، سلامت روده، سلامت روان و چون بدن انسان مجموعه سیستم های جداگانه نیست، همه اینها به هم متصلن. و یکی از بزرگترین اشتباهات ما تا اینجای تاریخ این بود که همیشه تلاش میکردیم چاقی رو فقط با کالری توضیح بدیم، در حالی که پشت پرده هر عدد ترازوی انسان با یه زندگی، یه مغز، یه سیستم عصبی و یه داستان وجود داره. شاید درمان چاقی واقعی از همینجا شروع میشه، از دیدن کل یک انسان، نه فقط وزنش. من دکتر می هستم و اینجا Let's Talk Obesity with Dr. May.